درود به دوستان عزیز، خوش اومدید به پارت آموزشی دیگه از بازی وانسیوم. من توی این قسمت قرار در مورد آپگرید کردن گانا، ساخت گانا، خلاصه هر چیزی که ربط داره به یه فایر و آتش و شات و این داستانا بهتون آموزش بدیم و شما لذتش رو ببرید. من میلین وی هستم، چنل شمزار پرو. حتما آقا لایک و ساب انجام بده دیگه، ما رو حمایت کن. چیکار میخوای بکنی؟ ها چه هدفی توی زندگی داری؟ دیگه دمت گرم، بریم برای آموزش. خب بچه عزیز، واسه که ما بتونیم گانا چیزامون رو آپگرید کنیم و ازشون استفاده کامل ببریم، نیازمند اینیم که شما اینو درست کنید. حالا من لول آخرشه، خب که این شکلیه، شما باید یه اینطور چیزی، حالا بخوام دقیقه بهتون بگم، اینجاست. نگاه کنید، نه من نکن، این اینجا ورده، خب اینو اینجا ورده، لول آخرش نشون داده. خب پس این تا اینجا لول آخر اینه، از این تا این میشه لول آخر خود اولیه خود این که نوشته، این تا اینجا هم میشه لول آخر اینا. نگاه کن، این مال اصل است که یه رنگ تم سبز رنگ داره و اسمشون هم خدایی میبینید توری. خب اینا خدایی میبینید سوپلایان، اینا مال گریدن، حالا گانان. خب پس شما باید اینو درست کنید و یا اینو درست کنید، هر دوشون نیازه. این واسه تیره، این واسه خود اصل است. ما میگیم درست کردید و اینجا گذاشتم من لول آخرشه. خب هر چی لول آخرتر که میره، آیتم‌ها بیشتری دست بالاتون باز میشه و لول بندی بالاتری میتونید انجام بدید. خب که بر اساس لولتون میره بالا. یعنی شما انسان نباید داشته باشید لول 20 بخواید یه گان لول 50 رو درست کنید. حتی اگه رفیقتون هم درست کنه و شما بده، شما میتونید استفادهش کنید، چون ما لول بالاتره. پس با حوصله و صبر بعد جلو برید. خب ما گیریم شما اینو درست کردید دیگه. خب اف میزنید. این سربرگا رو توجه کنید یه لحظه. سربرگ آرمور داره، سربرگ گان داره، ریپر کردن هم آرمور و هم گانو داره و کالیبر کردن. خب این کالیبر کردن یه جوری خیلی ربط داره به لول آپ کردن و دمیج دادن بیشتر به گان و استفاده کردن بیشتر از اون. خب حالا من در مورد سربرگ وپن کرافتینگ چی بود؟ در مورد سربرگ وپن کرافتینگ با شما حرف بزنم. خب نوبت دیم جلو. اگه توجه کنید، من رو اسنایپر میام که تنوع بیشتری دارم. خب خود اسنایپر هم اگه توجه کنید یه رنگ پس زمینه‌ای دارن که شامل عادی، بلو، پرپل همون بنفشه، اینا سطح بنفش و سطح گلد که آخریشه. خب همون لژندری خودمون. و اگه توجه کنید اینا هم دمیجای متفاوتی دارن واسه ساختن. نکنید اگه اینو من بزنم، البته این قسمت هم مثلا نوع لولش. خب حالا چون شما نزدیکاً تایر 1 و 2 3 هستید، من همونجا رشتون میدم. خب تایر 1 این انقدر دمیج میزنه با انقدر، حالا بنفش میشه دی بیشتر میشه، گلد میشه بیشتر میشه و به این شکل. دیدی هر کدوم یه فرقی دارن. خب و حالا همین تایر آخرش بیارم بزنم. نکن شد 1000 تا، خیلی اومد بالا که لول 1شه. نگاه این شد چقدر، این شد چقدر، این شد چقدر. خب پس اینا ربط داره. فکر نکنید حالا من گانو ساختم دیگه گانم تا آخر ناموسه. نه، سکی لژندریشو به دست برید حتما. خب و لژندری رو آپگرید کنید. بازم مشکلی نیست اگر لژندری مثلا یه گان دیگر آپگرید کردید، به مزه که اینو دیمولیشن کنید و تخریب کنید، تمام آیتمایی که صرفش کردید به حساب شما برمیگرده. پس خودتون راحت باشه. حالا مثلا ما در نظر میگیم آقا ما لژندریشو گیر آوردیم، لول تایر آخرش هم میزنیم و شروع میکنیم به کرافتینگ. این آیتما رو هم نیاز داره. این آیتما رو خود دیگه میدونن کجا میارید. خب اینا رو میاره میزنه. اگر هم نمیدونید تو بخش لوت کردن آرمین هست، حتما اونجا برید ببینید که بهتون نشون میده کجا برید لوت کنید و چه آیتمایی به دست میارید. حتی خودم هم پارت لولای بالا، مثلا لول 20 تا مثلا 30 رو گذاشتم، چه 30 تا 40 رو گذاشتم. اونجا میتونید برید ببینید که اون لولا چه آیتمایی به شما میده، که آیا آیتمای شما داخل اون لول هست و اونجا همونجا لوت میکنید. دیگه نیازی نیست برید بگردید ببینید آیتما کجا هستن. همون قسمتی که داخل ویدیو هستن من لوت کردم، شما لوت کنید به آیتما میرسید. خب این از این. پس یک نوع لول دی، چون خود این بازی گاناش 3 نوع لول آپ خوردن میخورن. خب یعنی به 3 روش هی دمیجشون میره بالاتر. روش اول شد چی؟ اینکه اون رنگی که گانتون داره رو دقت کنید، لژندری باشه، اپیک باشه، فلان باشه. خب پس دقت کنید، این یه نوع لول آپ شدنه. لول آپ شدن برای تایراش هستن. خب که مثلا تایر 1 درستش کنید، تایر 2 درستش کنید و تایر آخر که میشه وی همون لول 5 درستش کنید که باز اینم بهتون میده. یه لول دیگه هم هست، داش 4 5 شده بده. یه لول دیگه که هست ستاره است. نگاه کنید ستاره این گان است. الان من این گانمو 3 ستاره کردم. خب واسه این انقدر دمیج میزنه. ولی این نگاه تک ستاره است. اگه من لژندری رو به 5 ستاره برسونم، باز 2 برابر دمیجش میشه. خب که حالا بهتون میگم چطور ستاره بهش میدید و ستارهش استفاده میکنید. خب این از این. یه بخش دیگه هم در مورد لول آپ کردن گاناتون هست تو بخش کالیبریشن. خب
که من مثلا اینو میزنم خب میگه کابینت میخواد بکنی یا نمیخواد بکنی. الان مثلا نگاه این کنید خب میگه اینو بزنید از لول 1 میره لول 2. توجه کنید مثلا اف بزن این آیتم رو مصرف کن بره لول 2 تا لول 10 داره و تا لول 10 که میخواد برسی یه سری آیتم مختلف استفاده میکنه. پس فکر نکنید فقط ازتون تنسنگان یا چیز دیگه میخواد خب و هی بیشتر هم میشه آیتم که اصلا نیاز داره. پس نکن اگه من لولش بکنم لول 2 از 894 دمج میشه 948 دمج. خب یه 100 تا احتمال زیاد میاد روش. این از این قضیه پس در نظر بگیرید. این بخش کالیبریشن کردن حتی لباساتون هم به این شکل دوباره کالیبریشن میشن. این فکر نکنید که لباساتون هم لول پای میمونن، نه لباساتون هم باز لول کالیبریشن میشن، باز لولشون میره بالا، یعنی تحمل دمیجشون باز میره بالا و آرمور کریدش هم همینطور. مثلا شما بازم میگم باید توجه کنید واسه ساختن آرمور. خب مثلا این کلاه این واسه لباست شلوار و دستکش و کفش و ماسک و این چیزاتون. خب باز اینم لول بند داره، نگاه کنید بلو داره، اپیک داره، لژندری داره، عادی داره. خب پس شما اگه میخواید درست کنید و اونو تا لول آخر ببرید، پیشنهاد من اینه که یک لژندری رو تا لول آخر ببرید، باقی زیاد به درتون نمیخوره چون اختلاف دمیج این تا این زمین تا آسمونه. خب پس همون لژندری رو آپگرید کنید خیلی به نفعتون تمام میشه. و همینطور لباسش هم به همین شکل باز لول بندی دارن و این داستانا. خب یه سری سربرگری هم بهتون نشون بدم، بخش ریپر کردنه. خب مثلا این الان دمیج خورده، گفته واسه که ریپرش کنید بعد این کارو کنید. من اف رو میزنم نگاه دمیجش فول شد، اینو میزنم دمیجش فول شد. خب لباسا هم همچنین، لباسا هم باز همین قضیه شامل حالش میشه. میگه شما میتونید استفاده کنید و لول اپ کنید و ریپرش کنید باشون لول اپ کنید. یه از این قضیه. پس شما داخل این قسمت چند دقیقه یاد گرفتی که چه گانایی رو آپگرید کنید. سطح متفاوت دارن از عادی تا لژندری، لول دارن از 1 تا 5. خب کالیبریشن دارن از 1 تا 10 و اینکه همین قضیه هم واسه آرمور شما سخت میکنه. خب این از این قسمت. یه مدل دیگه آپگرید مونده که واسه این ستاره رو به دست بیارید. خب و یه مدل دیگه آپگرید دیگه هم مونده که بهتون بگم در مورد خود گانا هستشون. خب دیگه گانا یک گزینه اینجا آورده. اگه شما از اینا داشته باشید خب که اینا رو بهتون میگم چطور به دست میاد این برگا. خب مثلا البته توضیح بدم کامل که چطور به دست میاد. آقا میاد اینجا خب شما مثلا یه گان دارید، ببین گانام هستن تو با خودم براشون دارم بیارم واسه یه گان بیارم، یه گانی که نیاز ندارم بیارم. اینا وپنای گانی من. خب مثلا من مثلا اینو به دردم نمیخوره خب چون گان خودم قوی تره. میارم اینجا. خب اینجاست. خب میزنم، دیدی این برگر به من میده، این کاغذ به من میده. اگر شما برید تو مپ هی بگردید هی وپن کیس باز کنید هی آیتمای وپنی جمع کنید، خب میید داخلش مثلا 10 تا اس ام جی گیره بودید، مثلا 20 تا مثلا اسنایپ گیره بودید. خب اینطوری میزنید این برگشت بهتون داد. خب حالا ببینم اسنایپ دارم که مثلا نشون بدم اونجا رو اسنایپ لوت کردم یا نه. مثلا من الان اسنایپ لوت نکردم ولی اس ام جی لوت کردم. خب میام اینجا رو اس ام جی میزنم، اینو میزنم. خب الان میبینی آوردش. الان مثلا من اینو بزنم رو این خب باز 2 برابر دمیج و چیزاشو میبره بالاتر به این شکل. الان مثلا من یه لژندری رو این خرج کردم. خب باز هی خرج کنم هی لولش میره بالاتر. درسته؟ پس اینم یه نوع دیگه روش لول اپ کردنه. خب یه روش دیگه هم که هست که بخوام بهتون بگم تو بخش بلوپرینت میرید. خب مثلا مثال بزنم، مثلا من این گانو دارم. خب میخوام اون اسنایپ خودم که اینجاست رو خب آپگرید کنم یا مثلا بهش قدرت بدم. شما میایید اینجا را کنید بهش ستاره بدم در واقع. خب میایید رو گانتون میزنید. پس رو چی آیا میزنید بخش بلوپرینت میایید مثال اون گانی که دوست دارید لول ستاره بهش برسه روش میزنید راست کلید و خب و بعد به اضافه رو میزنید و میایید از اینا را کنید. اون پایین میبینی این ایکس پی جمع این بلوپرینت باقی گاناتون جمع بشه اضافه میشه به این. خب حالا چطور اینا رو جمع کنید؟ من حالا قبلا نمیدونستم و اومدم همش حروم کردم. من باز کردم لاک مثلا اینو باز کردم اینو باز کردم، اینا اشتباه بود من باز میکردم. خب بعد میذاشتم بمونه که فقط روی اینا استفادهش کنم. مثلا لاگا کنید الان من اس ام جی مثلا باز کردم. خب بخوام این لول اپ کنم باز بزنم رو اینو بزنم لاگا کنید یه اس ام جی بیشتر واسم نذاشته که لول اپ میزنه روش. خب بازم به همین شکل. پس این بلوپرینت رو که جمع کنید همه روی گان مصرف کنید بهش ستاره میده. خب
حالا لول گانا که مثل این پایینن، نکنیم مثلا این پایینه، خب بخوام بهش بلوپرینت بدم الان نمیذاری، بازش نکردم، مثلا اینو بهش بدم نکن درجه پر شد، یه ستاره گرفت، خب چون لولش پایینه، میدونید راحت لول آپ میشه. پس اینو خرج نکنید، خب این اشتباهه. بذارید رو خود گانا لول بالاتون خرج کنید که ستاره بگیرن، خیلی دمیجشون میره بالاتر. پس اینم از این قضیه. پس شد یه 5 روش واسه که گانتون رو خیلی قوی کنید، خب که با یک تیر همه چیزو بندازه. یک بار دیگه من مرور کنم باتون، حالا نشه. بخش رنگ بندیش بود اپیک تا لجند، لول بود، کالیبریشن بود، این قسمت بود که خودش بهش اون نقشه رو بهش اضافه می‌کنه، حالا بهش میگن چیز بلوپرینت، مثلا مثل نقشه برداری، حالا بهش اضافه می‌کرد، لول آپ می‌کرد و در نهایت خود بلوپرینت گانا رو که استفاده می‌کردیم. خب پس این شد کل آپگرید گان. خب حالا که یاد گرفتید چطور گان رو آپگرید کنید و این داستانا، یه گزینه دیگه واسه گاناتون هست که باز لولش بالا این باز قدرت بهش میده. خب تو بخش گرید، خب گریدا رو که میزنید، گانی که انتخاب میکنید، گان انتخاب کنید دیگه میدید. خب مثلا اگه من اینو بکشم بیارم بگم از این راست کلیک کنم بگم از این به عنوان گان اولم استفاده کن، خب دیگه این میشه گان اولم. ولی خب من فعلا میخوام رو ازابت مانور بدم. خب راست کلیک میکنم رو اسنپ، پس شو چی برمیگردم. خب من چرا کنم از اولتون بگم قشنگ آیا زدم وارد بخش گرید شدم. خب من رو اسنپ راست کلیک کردم، این قسمت اینجا پرک، حالا گرانت پرک میخورن. خب و پرکا نوشته چیکار میکنن و آموزش ببین قشنگ پرکی چیکار میکنه. خب چون گانتون لژندریه، دقت کن، گان لژندری پرک لژندری میخوره، گان اپیک پرک اپیک میخوره، گان بلو هم خب اون پرک بلو میخورن. خب یعنی شما نمیتونید واسه گانی که لژندری پرک اپیک بذارید چون اصلا هیچ کارایی نداره. چرا؟ دقت کنید. الان مثال من اینو گذاشتم، درسته؟ نکنید الان نوشته که واسه این گان، خب واسه تایری که واسه گانم انتخاب کردم، گانم با چه تایری درست کردم، اون تایرا بود لول 1 تا وی داشت. خب من الان گانم با تایر وی درست کردم و گانم هم لژندریه. خب پس وقتی که این پرکو فعال کنم این سه تا بالایی واسش به کار نمیاد، یعنی تایر 2 و تایر 3 و تایر 4 به کارش نمیاد، از تایر وی داره استفاده میکنه. خب یعنی این شما این پرکو بازی همه اینا استفاده بشه، نه، دقیقاً میره از اون تایری که شما گانو درست کردید و اون گان لژندری که درست کردی و اون تایری که درست کردی استفاده میکنه. خب پرک من لژندری، گانم لژندریه، چه تایری درستش کردم؟ تایر وی، پس این پرک به درش میخوره. پس اگه من بخوام انتخاب کنم میاد دونه دونه اینا رو میگردم. خب ویش گفته که مثلا انمی الایت بیشتر دمیج میزنه، وی این گفته مثلا 4 درجه بیشتر به اون دمیج میزنه فلان میکنه و بعد اون پرک رو استفاده میکنم. واسه اپیک و باقی هم همین شکلان حواستون باشه که الکی یه پرکی استفاده نکنید که بعداً به درتون نخوره. خب الان مثلا من میام رو این مثال این لاکم مثلا SMG گفتم مثلا آقا انمیه که مثلا فلان دمیج بهش میخوره، بهش مثلا برق میزنه، مثلا کنترش میکنه. خب نوشته دیگه، خودتون شروع کنید به خوندنشون میفهمین قضیه از چه قراره. مثلا نکنید اینه. خب بعد جالبی قضیه دیگه اینه که من دوباره راست کلیک زدم رو این. خب میتونید باز پرکاتون آپگرید کنید، یعنی خیلی جالبه. مثلا الان نکن من این هست. خب حالا بذار مثال الان ما گفته اینقدر آپتیم میبره این فلان آپگرید شد، یعنی باز اومد رو این مثلا آپگرید کرد واسه من. خب ولی مثلا من بخوام دقیق تر بهتون بگم این تا لول داره، تا 5 لول داره. مثلا من الان اشتباه کردم این آپگرید کردم چون من خوشم از این نمیاد، تستی گذاشته بودمش، من بخوام بذارم اینو میذارم. خب مثلا اینو برای این انتخاب میکنم، میدونی اینو میارم رو این میذارم چون دمیج انمی الایت بیشتر به کارم میاد. خب و استفادهش میکنم. این از این قضیه. پس پرکارم باز میشه آپگرید کرد. آقا دیگه الان دیگه رسما حتی واسه نایفتون هم باید میتونید پرک بذارید، حتی واسه آرموریاتون هم میتونید پرک بذارید. خب مثلا من این پرک واسه این میذارم، مثلا این پرکو واسه این گذاشتم. خب باز اینا هم باز مقاومتش بیشتر میشه. دیدید الان مثلا لژندری گذاشتم، اینو مثلا لژندری گذاشتم. چرا مثلا واسه اپیک لژندری گذاشتم؟ چون ساپورت میکنه، یعنی لژندری پایین به اپیک رو ساپورت میکنه. میدونیم مثل این مونده یه آدم بزرگ میتونه یه آدم کوچیک بکشه بالا، ولی آدم کوچیک نمیتونه آدم بزرگ بکشه بالا، درسته؟ پس اگه لژندری استفاده کنم از لژندری به پایین نمیتونه ساپورت کنه، ولی اپیک مثلا استفاده کنه نمیتونه لژندری رو ساپورت کنه. خب این قضیه هم هست، خب که دیگه شما بتونید ازش استفاده کنید. خب بچه یه نکته دیگه بود که نزدیک بود جا بندازمش. خب آقا آیه بزنید دوباره داخل بخش گیر که میایید. خب
روی این گان راست کلیک میکنید. این سربرگاه هم بهتون بگم، این سربرگاه روش آیتم میذارید دیگه، مازل، اپتیک، مگزین، امو، اینا رو انتخاب میکنید. اینجا میتونید امو رو انتخاب کنید، امو استفاده بشه. علاوه بر که آر میذارید، حالا مثلا میتونید اگه اموتون زیاد بود خب مستقیم بهش میگه چه اموی رو استفاده کنه. این از این. مازل میتونید روش بذارید که نوشته چه آیتمای چه چیزایی به شما میده، چه ویژگی از گان بالا میره. اپتیک میتونید بذارید خب، و مگزین که مثلا تیراتون رو بیشتر کنید این داستانا. خب و اینجا هم میتونید روش مثلا اسکین داستانا بذارید مثل بقیه بازی‌ها. خب و حالا شما شاید بپرسید آقا من اینا رو از کجا گیر بیارم، این آیتما رو من از کجا گیر بیارم؟ خب الان بهتون میگم. شما مپ رو میزنید، خب میرید به نزدیکترین فروشگاهی که کنار خودتون هست. خب این فروشگاه مثلا تلپورت میشید. هم بخش گاناش خیلی داستان داره، میدونید. اگه باز چیزی رو من فراموش کنم، یه چیزی که داخل ویدیو نبوده، حتما سوال بپرسید ها. خود الانشون تا اینجا توضیح دادم، فکر می‌کنم راحت یه نیم ساعتی گذشته از توضیحات مفید این آموزش. خب حالا بگذاریم واسه آپگرید کردن و این داستاناش. خب شما میایید اینجا با این مرد حرف میزنید، خب که این اتچمنت ها رو میتونه به شما بده و استفاده کنید. خب از هر چیزی که دوست دارید میتونید خریداری کنید. این از این. یه قضیه بود گفتم گانا لژندری بلوپرینت این داستانا کجا میشه گیر آورد؟ داخل این دستگاه بازیه. خب شما باید حتما از اینا داشته باشید. خب حالا یا میرید اینجا بازی میکنید، شانسی بهتون میده که احتمالش خیلی کم، یا مستقیم جیو میزنید فروشگاهشو میرید. نکنید این فروشگاهشو مستقیم مثلا اون چیزی که لژندری هست رو میخرید دیگه. مثلا اینو لژندریش هست، مثلا اسنایپر لژندریش من خریدم، رایفلاش هست، میگه 800 تا بعد هزینه کنید. خب اینا می اینجا مستقیم لژندریشو میخرید و میبرید اونجا آپگرید میکنید و درست میکنید استفادهش میکنید به همین سادگی. خب پس این از این دیگه. آقا فکر نکنم دیگه چیزی مونده باشه، برید چک کنم واسهتون. بعد بذارید برگردیم خونه فعلا. خب ما برگشتیم خونه، حالا بریم سراغ بخش تیراژ که چه تیرایی رو درست کنیم. اینم گفتم اینو میایید این قسمت هست، اینه این مدلش از لول 1 تا لول آخرش. خب پس شما بعد این مدلش رو درست کنید، قرمز رنگشو روی بخش تیر میزنید. خب این انواع تیرایی که ما داریم، از تیر اول که کوپر استفاده میکنه که به شکلش هم ببینید، تا تیر آخر که میشه تانکسند. خب از اون استفاده میکنه. این از این. و یه نکته دیگه هم هست که بهتون بگم در مورد تیرا که چقدر دمیجشون فرق داره. ببین نگاه کن، الان این گان من هست، خب استیله، یه استیل داریم که از این استفاده میکنه. خب یه استیل داریم که عادیه، از این آیتم استفاده نمیکنه. حالا بذار اگه بازش کرده باشم چیز نباشه. خب استیل عادی نگاه کن، الان استیل رو فکر نکنم باز کرده باشم اگه اشتباه نکنم. خب ببینید نگاه کن، یه نوع تیر لژندری دارم از تنگسند. خب که از این آیتم استفاده میکنه، که از این آیتم ها استفاده میشه. دیدی میتونم اینو تغییر بدم، مثلا بگم این ولی از لژندری در میاد میشه اپیک. خب یه تیر عادیشو دارم که بلوه، حالت بلو داره، مثلا تیر لول پایینترشه که فقط از اینا استفاده میکنه. تو استیل هم به همین شکل، مثلا من یه لول استیل باز کردم که از این آیتم استفاده کنه. خب که باز این هم همون حالت بلو رو داره و بیشتر از این نیست. ولی قوی ترین تیر اینه که اینه از هر دو آیتماش از این استفاده بشه و خیلی سخت اینا به دست میاد. اینو فکر نکنین که آب خوردنه. خب بعد اگه درست کنین آخرین دمیجی که یعنی بالاترین لول دمیج تیر رو به انمی میزنه. خب پس لول آخر تیر شما اینه، لول پایینترین لول تیر شما هم اینه. خب که از این آیتم استفاده میشه. و برای ساختشون مثلا الان من تیر اسنایپ، خب نمیخوام لول حرفه‌ای درست کنم، مثلا این. خب شما اگه تا تب بکشید همه آیتماتون رو بیشترش رو مصرف کنید، خیلی بهتون میده. فکر نکنید 53 تا قرار بهتون بده. نگاه کنید الان مثلا من 10 تا بزنم، خب 360 تا واسه من درست کرد. خب پس اینه. من مثلا بستاشون در نظر میگیم، مثلا 10 بسته درست کردی، هر بسته چقدر داره دیگه خودتون حساب کتابش انجام میدید. خب شروع میکنم به ساختن این داستانا. بخش انفجاری نانجک اینا داخل یه پارت دیگه است، داخل اینجا نیست. شاید با چشمتون بخوره بگید چرا نگفت. پس دیگه الان شما 0 تا 100 لول آپ کردن گانتون یاد گرفتید، چه از لولینگ بگیرید، چه از آیتمی بگیرید، چه از پرکی بگیرید، همه رو دیگه یاد گرفتید.
و الان میتونید یه گان قوی داشته باشید. خب این از این قضیه. اگه باز سوالی چیزی هست بپرسید. ما از نظر خودمون انگار همه چیزا رو گفتیم، هیچ چیزو جا ننداختیم. خب ولی میبینی یه چیزی هست که شما داخلش مشکل پیدا کردید و ما نگفتیم یا نمیدونید قضیه از چه قراره، ازمون سوال بپرسید داخل کامنت ها، حتما جوابتون میدیم. این از این ویدیو. ممنون که تا آخر این ویدیو ما همراه بودید. دمتون گرم. ساب و لایک فراموش نشه و دو تا ویدیو پیشنهادی من سریع بزنید. به دوستان عزیز.